میدونستین چقدر استخوان‌های ما استحکام دارن؟ اسم بیماری پوکی استخوان رو مطمئنا شنیدین و تا الان هم احتمالاً فکر میکردین که این بیماری فقط مربوط به افراد مسنه و بقیه افراد کاری نداره، ولی خب متاسفانه اینطوری نیست. این بیماری تا قبل از اینکه اولین علامت نگران کنندش بخواد به وجود بیاد که جلوتر تو ویدیو اشاره میکنیم چیه، هیچکس از وجودش عملاً خبر نداره و اتفاقی که میفته این بیماری میتونه به شدت بیمار رو زمینگیر کنه و هزینه‌های زیادی رو دستش بذاره. اگر دوست داریم بدونیم که چه چیزی عامل این بیماری میتونه باشه و چطور میتونیم جلوش رو بگیریم، حتما تا آخر این ویدیو همراه ما باشین. سلام دوستان، من دکتر آریان اخوان هستم. به پیج ما خیلی خوش اومدیم و قرار امروز در کنار هم دیگه در رابطه با بیماری پوکی استخوان یا استئوپروز صحبت کنیم. بیماری پوکی استخوان یا استئوپروزیس یه تعریفی داره که قبل از اینکه بخوایم حالا به هر چیز دیگه اشاره کنیم، بهتر تعریف بیماری رو با هم دیگه مرور کنیم. کلا فردی دچار استئوپروز میشه که یک، دانسیته استخوانیش بخواد پایین بیاد، دو، معماری یا همون آرکیتکچر استخونش بخواد به هم بریزه و سه، استخون شکننده بشه. یعنی این سه تا کرایتریا به معنی داشتن استئوپروز یا همون پوکی استخوانه. حالا هر کدوم از این ترما رو با هم دیگه سعی می‌کنیم تعریف کنیم و یه توضیح مختصری راجبش چیکار کنیم ارائه بدیم. تو مرحله اول راجع به دانسیته استخون بخوایم صحبت کنیم. دانسیته بچه کلا معنی چگالیه. استخون هم مثل هر جسم دیگه داره یه چگالیه، یعنی چی؟ یک وزن حجمیه، به ازای یک حجم مشخص یه وزن مشخص باید داشته باشه که تو کسایی که پوکی استخون دارن این عدد پایین میاد. چطور اندازه‌گیری میشه بهتون میگیم. این روش اندازه‌گیری تقریبا میتونم بگم ساده داره. تو مرحله بعدی راجع به آرکیتکچر یا همون معماری استخوان صحبت کردیم. توی استخوان ما سلول‌های مختلفی وجود داره، ولی دو نوع سلول هستن که مسئول ایجاد این ساختار خاص درون استخوانن که بهشون میگن اوستئوبلاست و اوستئوکلاست. اوستئوبلاست ها مأمور ساخت استخوانن و اوستئوکلاست ها مأمور تخریب استخوانن. حالا شما باید فکر کنید که چرا توی بدن به صورت طبیعی ما باید سلولی داشته باشیم که بخواد ساختار استخوانی رو تخریب کنه و از بین ببره. جوابش خیلی ساده است. شما در نظر بگیرید که توی علم مهندسی میان ستون‌ها رو با یک آرایش خاصی بنا میکنن، میان خرپا ایجاد میکنن و حالا یه سری اصطلاحات دیگه که من خیلی بهشون مسلط نیستم. نقش این ساختارهای مشخص تو علم مهندسی ایجاد استحکامه. استخوان‌های ما هم ساختار به خصوصی دارن که به کمک اون ساختار به خصوص استحکام پیدا میکنن. این عملیات آرایش استخوان‌ها در کنار همدیگه و اینکه هر استخوان چه آرایشی داشته باشه توسط فعالیت توأم اوستئوبلاست و اوستئوکلاست به وجود میاد. یعنی با توجه به فشارهای روزانه‌ای که رو استخوان ما هست، تو فعالیت‌های فیزیکی که به صورت روتین انجام میدیم، راه میریم، چیزی رو بلند می‌کنیم، خم میشیم، میشینیم و غیره، داره به استخوان‌های ما فشار وارد میشه. اوستئوکلاست‌ها با تخریب استخوان و اوستئوبلاست‌ها با ساختن استخوان معماری استخوان رو به سمتی پیش میبرن که استخوان حداکثر مقاومت رو در مقابل این فشارها داشته باشه. مرحله بعدی راجع به شکنندگی استخوان ما صحبت کردیم. منظور از شکنندگی استخوان چیه؟ توی همین بحث استئوپروز یا همون پوکی استخوان یه ترمی هست بهش میگن لو تروما فرکچر، یعنی شکستگی با تروما یا آسیب ضعیف. آسیب ضعیف تعریف داره. برای مثال وقتی که شما دارین راه میرین، احتمال داره حالا بخواین سر بخورین یا به هر علتی پاتون بخواد به جای گیر کنه، به هر علتی بخواین سقوط کنین. این سقوطی که شما در حین راه رفتن داشتین بهش میگن سقوط از سطح هم ارتفاع. یعنی شما رو ارتفاع خاصی نبودین لحظه‌ای که افتادین، رو ارتفاع هم سطح بودین. به دنبال همچین سقوطی ما انتظار شکستگی نداریم. اگر به دنبال این سقوط شما دچار شکستگی لگن، شکستگی مچ دست، شکستگی مهره‌های ستون مهره، شکستگی دنده، شکستگی استخوان ران اگر بخواید بشید، این به این معنیه که شما دچار لو تروما فرکچر شدین، یعنی با یک آسیب کوچیک استخوان شما دچار شکستگی شده. این یکی از نشانه هایی که میتونه نشون بده شما پوکی استخوان دارین. بریم ببینیم فراگیری این بیماری چقدر و به عبارتی اپیدمیولوژیشو با هم دیگه بررسی کنیم. تو سال 2000 9 میلیون نفر دچار شکستگی ناشی از پوکی استخوان شدن که این آمار تا سال 2050 تخمین میزنن یک چیزی حدود بیشتر از 50 میلیون خواهد بود.
این به چه علته؟ یکی از مهمترین ریسک فاکتور و عوامل خطری که بیماری پوکی استخوان داره بحث سنه. با افزایش سن احتمال بروز این بیماری بیشتر میشه و احتمال بروز این بیماری هم همینجا بگم توی خانوما بیشتر از آقایونه. معمولا آقایون 10 دهه دیرتر نسبت به خانوم‌ها در خطر این بیماری قرار میگیرن. اوج ریسک خطر این بیماری برای خانوم‌ها بعد از سن یائسگیه که میگم بعد به صورت آماری وقتی بررسی کردم بعد از سن 44 سالگی تو خانوما یک رشد خیلی تیزی نمودارش هم واسهتون میذاریم. توی افزایش بروز استئوپوروز و شکستگی‌های ناشی از استئوپوروز داشتیم. برای آقایون این عدد 10 سال حدوداً دیرتر بوده که البته تو مقالات مختلفی که چاپ شده و مطالعات مختلفی که صورت گرفته اعدادش یکم با هم دیگه فرق می‌کرده. ریسک شکستگی به دنبال استئوپوروز هم توی استخوان‌های مختلف با هم دیگه فرق می‌کنه. تو بخش قبلی اسم استخوان‌ها رو بردیم و بهشون اشاره کردیم. استخوان‌های مچ دست، استخوان لگن و استخوان مهره. اینکه پیش بینی کردن تا سال 2050 آمار ابتلا به استئوپوروز و شکستگی‌های به دنبال استئوپوروز بیشتر میشه به خاطر یه بحثی بهش میگن گلوبال ایجینگ، یعنی در سطح جامعه جهانی میانگین سن جمعیت داره بیشتر و بیشتر میشه. کلا کره زمین جمعیتش داره پیرتر و پیرتر میشه، چون الان با توجه به مراقبت‌های پزشکی که وجود داره با موفق شدیم میانگین طول عمر افراد رو بیشتر کنیم و از سمت دیگه خب حالا به علت یک سری دیدگاهی که در سطح جهانی به وجود اومده تعداد فرزندان و کلا فرزندآوری کمتر شده. این باعث شده پدیده ایجینگ یا افزایش سن جمعیت اتفاق بیفته و جالبه که بدونین تا سن 85 سالگی 70% خانم‌ها به پوکی استخوان مبتلا شدن و این عدد توی آقایون به 30% میرسه که خب بازم می‌بینیم توی این آمار هم آمار ابتلا به خانم‌ها نسبت به آقایان خیلی بیشتره. و همونطور که هم تو قسمت قبلی ویدیو بهتون اشاره کردیم پوکی استخوان تو چند تا استخوان خودشو بیشتر داره نشون میده، یعنی شکستگی هایی که به دنبال پوکی استخوان اتفاق میفته در چند تا استخوان مشخص بیشتره، یعنی استخوان های مچ دست، استخوان لگن و استخوان های مهره که آمار این شکستگی ها تو استخوان های لگن هم بیشتر از دو مورد دیگه. بریم ببینیم چه چیزای ریسک فاکتور بیماری پوکی استخوان، یعنی عوامل خطری که میتونن منجر به پوکی استخوان بشن به عبارت دیگه چیان. یکیشو که گفتیم افزایش سن، بحث دیگه مصرف سیگاره، مصرف الکل، استفاده از داروهای مثل گلوکوکورتیکویدا که شاید معروف ترینش که به گوش شما خورده باشه داروهای مثل دگزامتازون، بتامتازون، کلا داروهایی که کورتون بیس باشن، یعنی از جنس کورتون میخوام باشن. مورد دیگه ای که وجود داره یک سری از نژادهای خاص احتمال وجود پوکی استخوان توشون بیشتره که متاسفانه نژاد آسیایی و نژاد حالا سیاه‌پوستا جز نژادهایی هستند که احتمال پوکی استخوان توشون بیشتره. مورد بعدی سابقه شکستگی لگن در پدر یا مادر، سابقه شکستگی‌های قبلی در خود فرد و در کمال تعجب وزن پایین. وزن کمتر از 58 کیلوگرم یکی از ریسک فاکتورهایی که به عنوان ریسک فاکتورهای پوکی استخوان شناخته میشه. حالا چطور این بیماری رو تشخیص بدیم؟ به عبارت راه غربالگریش به چه شکله؟ یک اسکنی هست که توی ایران با عنوان اسکن دگزاب ازش یاد میکنن یا همون DXA یا دابل انرژی ایکس رادیو ابسورپتیومتری که میاد میزان جذب اشعه ایکس توسط استخوان رو نشون میده. توی جواب این اسکن به صورت عدد اعلام میشه، عددش هم به صورت تی اسکور اعلام میکنن که اگه این عدد بخواد تا -1 باشه یعنی استخوان‌های شما مشکلی نداره، عملا دانسیتی استخوانی شما نرمال گزارش میشه. اگر عددش بین -1 تا -2.5 باشه یعنی دانسیتی استخوانی شما کاهش یافته است. به این معنی نیست که شما پوکی استخوان دارین ولی خب در معرضش هستین. اگر این عدد کمتر از -2.5 باشه این به این معنیه که شما استئوپوروز و پوکی استخوان دارین. اگر عدد کمتر از -2.5 در حضور یا سابقه یک شکستگی لوتروما بخواد باشه، مثلا میگم شما میرین آزمایش اسکن رو انجام میدین به شما میگن عدد شما مثلا -2.7 از اون ور سابقه شکستگی لگن هم دارین، در این حالت شما بیماری هستین که استئوپوروز یا پوکی استخوان شدید دارین. یک سوالی که پیش میاد و توی حالا رفرنس های مختلف منابع مختلف بهش جواب های مختلف میدن اینی که ما افراد از چه سنی و به چه ترتیبی غربالگری کنیم، چون این اسکن گرونیه و انجام دادنش هم برای حالا شخص شما هم برای سیستم سلامت حالا همون کشور هزینه بر محسوب میشه. ولی خب
بحث مدیریت هزینه‌های پزشکی به این شکل کلا انجام میگیره که شما هزینه‌ای که میکنین در جلوگیری از یک بیماری خاص باید به هزینه‌های درمانش بچربه. هزینه هم صرفا هزینه ریالی نیست، از کار افتادگی بیمار هم یک هزینه برای کل جامعه داره. در رابطه با عدد سن غربالگری باز میگم مطالعات مختلف حرفای مختلفی میزنن، ولی کلا میگم برای خانم ها بعد از سن یائسگی و برای آقایون بعد از سن 50 سالگی اگر عددی که گزارش میشه برای شما بین -1 تا -1.5 بخواد باشه، یعنی شما ریسک ابتلا به بیماری استئوپوروز واسه شما کمه. با انجام یک سری حالا نکات خاص که بهش جلوتر اشاره میکنیم، یک سری مراقبت های خاص، شما میتونین عدد تی اسکورتون رو به بیشتر از -1 بیارین و به این بیماری هیچ وقت مبتلا نشین. انتظار میره که با داشتن همچین اسکوری شما تستتون رو مجددا تکرار کنین 10 الی 15 سال بعد. اگر عددی که برای شما گزارش میشه بین -1.5 تا -2 باشه، در این حالت خب شما در معرض خطر بیشتری هستین و انتظار میره که تستتون رو ظرف 3 تا 5 سال آتی مجددا تکرار کنین و اگر این عدد بین -2 تا -2.5 باشه، شما باید هر 2 سال یک بار آزمایشتون رو تکرار کنین و مجددا این اسکن رو انجام بدین. خب بیماری رو توضیح دادیم، در رابطه با اپیدمیولوژیش با هم دیگه صحبت کردیم، شیوه های تشخیصیش رو گفتیم. بریم سراغ مهمترین بخشی که باقی میمونه، این بیماری درمانش به چه شکله و جلوگیری ازش به چه شکله. از اونجایی که همیشه میگم پیشگیری بهتر از درمانه، بیاین اول راجع به پیشگیریش صحبت کنیم برای اون عزیزانی که این بیماری رو ندارن و نمیخوان بهش مبتلا بشن. در زمانی که این ویدیو داره ریکورد میشه، در شب قبلش بازی تیم پرتغال با فکر میکنم لهستان بود، چون خیلی آدم فوتبالی نیستم، در جریان بازی فوتبال نیستم، ولی یه صحنه بود حالا یکی از به اصطلاح بچه‌ها فرستاده بود داشتم میدم، خیلی جالب بود که حالا آقای رونالدو توی این بازی مثل اینکه 2 تا گل به ثمر میرسونه که یکی از گلاش هم که فکر کنم گل دومش بوده با یک حرکت خیلی خاص بوده، یه حالت برگردون طور بوده که زمانی که فرود میاد عملا رو لگنش داره فرود میاد. خب سنش فکر میکنم در حال حاضر 39 سال باشه آقای رونالدو. 39 سال سنی نیست که طبق توضیحات همین ویدیو در معرض پوکی استخوان باشه، ولی خب علاوه بر بحث سنی، آقای رونالدو به علت ورزش هایی که داشته و رژیم غذایی خیلی درستی که مطمئنا تا این سن دنبال میکرده، آدمیه که احتمالاً هیچ وقت به پوکی استخوان مبتلا نمیشه، یا اگر هم بخواد مبتلا بشه در سن خیلی بالا این اتفاق میفته. منظور از ورزش کردن دو بخشه، ما یک سری ورزش‌های هوازی داریم، یک سری ورزش‌های بی هوازی داریم. برای جلوگیری از پوکی استخوان توصیه میشه که شما هفته‌ای 2.5 ساعت ورزش هوازی داشته باشین. ورزش‌های هوازی مثل شنا کردن، مثل دوچرخه سواری، مثل سریع راه رفتن، خب ورزش‌های خیلی سختی نیستن، واسه خیلی از ماها انجامش امکان پذیره. حتی اگه هیچ وسیله ورزشی نداشته باشیم، قدم زدن که دیگه کاری نداره. شما میتونین روزی 30 دقیقه برای 5 روز در هفته زمان بذارین و سعی کنین وقتی دارین قدم میزنین تندتر قدم بزنین. حالا چه مسیر مثلا برگشتن از محل کار به خونه باشه، چه از خونه محل کار، چه اصلا یه حالت تفریحی بخواد داشته باشه. بحث بعدی که ایمونه ورزش‌های غیر هوازی هن. ورزش‌های بی هوازی خودشون عملاً باز میان به 2 دسته تقسیم میشن، یک سری ویت بیرینگ هن، یه سری رزिस्टنس ترینینگ هن. شما کلا تو ورزش‌های باشگاهی، اینطوری بخوام بگم شاید راحت‌تر باشه که با وزنه مخصوصا سر و کار داره، شما ورزش‌هایی رو دارید که هم حالت ویت بیرینگ داره و هم حالت رزिस्टنس ترینینگ داره. این دوتا باعث هم تقویت عملکرد ماهیچه‌های شما میشن و همین که استحکام استخوان‌های شما رو بیشتر میکنن. طبق همون نکته که تو اول ویدیو بهتون گفتم، هر فشاری که به استخوان شما وارد میشه باعث میشه که استخوان در مسیر وارد شدن اون فشار ساختار خودش رو تقویت کنه. پس این دوتا ورزش که حالا میگن هفته حداقل 2 بار انجامش بدین، میتونه به افزایش سلامت سیستم استخوانی شما کمک کنه. بحث بعدی که بهش اشاره کردیم در رابطه با تغذیه است. خب تغذیه درست داشتن تو جلوگیری از خیلی بیماری ها، حتی همین بیماری هم میتونه کمک کننده باشه، ولی خب بخشی از تغذیه که به داشتن حالا استخوان‌های سالم خیلی کمک میکنه و عملا سلامت استخوانی شما رو تأمین و تضمین میکنه، مصرف کلسیم و ویتامین دی. یه ویدیو هم واسهتون منتشر کردیم که حتما اینجا لینکش رو میذاریم و مشاهده کنین که در رابطه با منابع خوب کلسیم و ویتامین دی صحبت کردیم و اینکه شما چقدر بهش نیاز دارین. حتما این ویدیو رو ببینید، نکات خیلی خوبی توشه. منم نمیخوام دیگه سرتون رو مجددا با نکات تکراری درد بیارم. و در نهایت بخش آخری که باقی میمونه که بخش درمانه، که خب طبیعتا شما برای درمان این بیماری حتما باید تحت نظر پزشک معالجتون قرار بگیرین و دستورات دارویی ایشون رو به دقت دنبال کنین. و این چیزی هم که دارم بهتون میگم،
کاملا یه حالت جنرال ادوایس، توصیه عمومیه، قرار نیست نسخه پزشکی باشه، چون وضعیت بیمار به بیمار فرق میکنه و باید با توجه به شرایط، با توجه به بیماری‌های زمینه احتمالی هر بیمار شخص به شخص تصمیم گرفته بشه. ولی به صورت کلی طبق حالا گایدلاینایی که وجود داره میگم برای کلسیوم شما نیاز به دریافت 1000 میلی گرم کلسیوم داریم و برای ویتامین دی شما نیاز به دریافت 600 اینترنشنال یونیت ویتامین دی به صورت روزانه دارین که باز هم تاکید میکنم این اعداد با توجه به بیماری‌های زمینه‌ای، با توجه به وضعیت استخوان‌های شما در زمان تشخیص و با توجه به سن شما میتونه متغیر باشه و فرق کنه. فاکتورهای زیادی تو درمان هر بیماری از جمله این بیماری دخیله و شما باید نصیحت‌های پزشک خودتون رو دنبال کنین. خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. اگر نکات این ویدیو به نظرتون مفید و کاربردی بود، خوشحال میشم ما رو به دوستانتون معرفی کنین و با گذاشتن لایک و کامنت ما رو حمایت کنین. تا ویدیوی بعدی میبینیمتون.